سلام، من فلورم. امروز میخوام براتون سالسا که یه اپتایزر خیلی خوشمزه و آسونه درست بکنم. من اینجا 2 تا گوجه فرنگی دارم، 2 تا فلفل تند و 6 تا کلوف سیر دارم. اینو حدود 6-7 دقیقه من میذارم توی آون. حالا من یه پیاز قرمز دارم که اونو خردش میکنم. مرحله بعدی من گوجه فرنگیمو خرد میکنم. حالا من گشنیزمو خرد میکنم. حالا همطور که میبینید من پیاز و گوجه فرنگی و گشنیزمو خرد کردم و آماده دارم. حالا این موادی رو که من گذاشتم توی آون رست بشه، اینا رو من آماده میکنم برای بلند کردن. اول من سیرا رو پوست میکنم که یه کمی رست شده. از توی فشار که بدی خودش میزنه بیرون. من فلفلامو خرد میکنم. البته این قسمت دونه هاشو در میارم. اگه اسپایسی دوست ندارید یه دونه فلفل کافیه. اگه دوست دارید 2 تا فلفل بریزید و این پوست گوجه فرنگی رو به راحتی کنده میشه. من میکنمش. خیلی خوب. حالا من اینو بلندش میکنم. حالا تمام موادی رو که من آماده کردم همه رو با هم دیگه مخلوط میکنم. حالا این مواد رو من مخلوطش میکنم. برای ترش شدنش شما میتونید لایم و یا لیمو استفاده بکنید. من لیمو استفاده میکنم، یه کمی نرمش میکنم. بعد از اینکه من لیمو رو اضافه کردم مواد رو خوب مخلوط میکنم و بعد یه مقدار نمک و فلفل بهش اضافه میکنم. سالسای من آماده است. اینو معمولاً با تورتیا چیپس میخورن. من یه کمی تست میکنم ببینم چطور شده. خیلی فرش، اسپایسی و فوق‌العاده خوشمزه است. سپاسگزارم که برنامه امروز رو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید. به امید دیدار تا برنامه آینده.